وینر از ما اینیم است. وام کی 1 to 5 از درای اشتم نمو یک دنا وینر نیه. این چکنای لالای. از قچی که کتا موتورسایکل نام شد. او چقدر رزونیه. حالی می فوتبال والا غباره والا میخوای. ما پیسه غباره میخوای میدی؟ آقا اسمت ما میگم که بلده زیم و سایکل چیزا از بازار بایری سه تایره. امی موتورسایکل خور واپس مر بدی ما بلده تم سایکل میگم. سایکل کار شدی. ما خوب جی میارم. امیر مر بدی. دوستا اینی دو موتورسایکل در اینجا است که در دور قرعه‌کشی اشتمی میهن بارگین سنتر بر شده است دوستا و سه دانه در اینجا است دیگه بالای جانشم دور شونه سه دانه اینجا است و یکی دیگه هم در پیش کلکین اینجا است و ای 9 دانه موتورسایکل در اشتمنا قرعه‌کشی میهن بارگین بر شده است دوستای خوشنصیب دیگه برای نومنا دور میهن بارگین خوشنصیب لاتری جاری است. دوستا میتونه که در میهن بارگین سنتر باید وازنجی تیکت خورا بگیره نام خورا لیکا کنه تاکه در قرعه‌کشی حصه‌دار شده بیتنه و در 1500 روپیه برنده بهترین موتورسایکل شونه. دوستا از این نفرا که روی در روی استاد است اینا ماشاءالله وینر است اور این دوستی نو مهم که ما در گزینا هم بر شده در اشتمنا لاتری میهن بارگین سنتر با موری مسخودگون از اینا پرسان مونم. لالی جان سلام. خوبی لالی جان جور بخیر مبارک شونه اول در قدمی اول. لالی چند دانه تیکت گرفته دی؟ 12 دانه ماشاءالله. 12 دانه یک آدم پرسان کشینه. 12 دانه خو یک آدم رو نمیده. 12 نفر. 12 نفر خوب بسیار خوب. در نام اولاتا تمام جا گرفته دیگه. خوب بسیار خوب. برای دوستا چیز گفتنی دارین؟ برای دوستا چیز گفتنی که باید قسمت فازما و گیدین که بسیار خوب. سلام برار. برار چند دانه تیکت گرفته دین؟ اول خو مبارک شونه. جور باشید. 2 دانه. چندم دفعه بود که تیکت گرفتین؟ نوز یک نبوده. بسیار خوب. لالی جان سلام. لالی ریزم برزده. چند دانه تیکت گرفته دی؟ 2 دانه. چندم دفعه تیکت گرفته؟ برای یک آدم نشته نه. دوستا این از جوان اول دفعه است 2 دانه تیکت گرفته یک دانهش هم بر شده دیگه ماشاءالله خدا مبارک کنه. غریب شوروم د فیمس بارگین سنتر کې است شاگرد کارگر فیمس بارگین سنتر والا اون شاگرد. خب بسیار زیاد مبارک نه خوبم کتا کتش. از من پرسان کلا آقا اسمت برای نومنا دور قرعه‌کشی کدام موتورسایکل اشتین و چند دانه اشتین؟ برار برای نومنا درای چیزا که است مثلا لاتری که است 7 دانه موتورسایکل یک دانه سی جی 159 مدل کی تازه ماده یک ازویا 3 دانه 125 ساده یا 26 مدل 3 دانه 125 سلف 26 مدل 7 دانه برای آینده درایش است. بسیار خوب. هر کس تیکت د کار شه بوکینگ شروع از میهن بارگین سنتر تیکت گرفته میتونه. بسیار خوب جور باش. کاکای اشما مبارک شونه. بسیار زیاد چندم دفعه بود که دزی 3 دفعه چند دانه تیکت گرفتین؟ 4 دانه. یا از ما بین 4 یک دانش بر شده ناانصافی خونهش دقت شم. خب بعضی هست 3 دانش هم یک بر شدم که یکش برنش ناانصافی شد. خب بسیار خوب. از کدام جای است خانه شما؟ لمدار روড اینجا. بسیار خوب مبارک شونه. سلامت باش. این لایگو یک دانه اینجی کاکا بچه بر شده. خب لاله کتیش هم دایل دل شسته بیست نه. مبارک شونه زارده شم. چندم دفعه بوده که دزی لاتری شما حصه میگرفتین؟ اول دفعه. چند دانه تیکت گرفتین؟ 2 دانه. بسیار خوب بسیار خوب ماشاءالله. سلام لالیش. خوب بخیر جان تجاره. تعلق شما ممدونجا از علمدار روড. خب چند دانه تیکت گرفته دین؟ 1 دانه گرفتم. 1 دانه. در اول دفعه؟ نه دویم دفعه. بسیار خوب. برای دوستا چیز پیغام دارین؟ بسیار خوب بسیار خوب مبارک شونه دیگه انشالله در خوبی استعمال کنه. برار شما خوبین؟ جان شما جوار بخیرین؟
شکر. چندمین دفعه بود که در لاتری حصه گرفته بودن؟ خب چند دانه تیکت گرفتن؟ بسیار خوب بسیار خوب، مبارک شون انشالله در خوبی. خب بسیار خوب، تعلق شما از اینجا از علمدار رو؟ بسیار خوب بسیار خوب، دا مبارک کنه بلده تمام شون. برادرای یک استا دمنی ازی لاتری این دفعه قراندازی بود نو وینر دارم. دویشی تبال نماده، دویش علمدار روड والا یکش علمدار روड والا یکش اینجا اونا تبال نرسته هفته نشی آماده. دوی دیگه شی تبال اینجا نرسته برادران. از اونا هم کمات بخیر، باز ویدیو میگیری دیگه انشالله. جور باشین، سلامت باشین. خوش روی لالی برادر امروز و اشتمنا قراندازی کسته یک وینرش جعفر علی ازی علمدار رو برایش 125 2026 مدل برشده. جعفر مبارک شنه برادر، خدا قدم شنه کنه. اینی وارنتی کارت قدر رسید چیه برادر، این تحویل خودی جعفر گذید. مبارک هم شنه قایچیم بزن بلای تو دیگه. مبارک مبارک دا خوشی برادر. سلام علیکم برادر. یک وینری اشتم لاتری میهن کسته یک وینرشی برار میهن نامشی شریف است. تیکت تو دنامش چیز بود؟ تیکت شی دنام ستایش بود. خود ازی تیکت کٹ نگذار، تیکت هم برار کٹ کده از لندن. خود ازی یک چند روز پیش هم دادک موتورسایکل از گیر از ما در قرض میخواستن. مطلب قسمت چه دمزی بود، ما گفتم قرض نیه، قرضدار مشی نیه ایتیم. بازونا خدا نصیب شکدت براش یک دنه تیکت از اونجا برایش کٹ کد از لندن پیسه زایی کرد. پیسه تیکت را برایش اون نصیب شد قسمت چه برشد. والله مبارک شونه دیگه. خدا قدم شونه کنه. یعنی 26 مدل 125 نصیب تو بوده نه. یعنی وارنتی کارت رسید چی؟ این حال بیگر کردیم و بلده تو خیلی دیگه. دا خوشی استعمال کنی برادر. اول لالی برادر اشتمنا رای میهن کستا یک خوش نصیب شه. مرتضی است که یک دنه تیکت دو دنه تیکت گرفتن. یکش دنام رقیه بود، رقیه والا برایش لگیده. برای مرتضی هم کستا اوندا سی اونچی 2026 مدل بدل شده. مرتضی جان مبارک شما دیگه. یعنی وارنتی کارت رسید چی؟ خدا قدم شونه کنه. مبارک آجای پس است شو. بلکو نو ویدیو ندارم نه فیلم خوری نه توی نمیدی بیکردم دیگه بیگر اجازه. دا خوشی استعمال کنی برادر. برادر امروز نه میهن لاتری اشتمنا درایش کسته یک وینرشی سید جواد آقا که تیکت شده نامی محمد حسین بودک برای زینا کسته هوندا سی اونچی 2026 مدل برشده. آقا جان خدا قدم شونه کنه مبارک شونه. یعنی وارنتی کارت رسید تو، یعنی هم موتورسایکل تو. خدا قدم شونه کنه برای تم خیلی رو بیدیم ما بلده آقا چیزا کرد امروز بله بلاد شه بچه شه کم کار شد خیلی کارا داره. بیا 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 چکو دین برادر، چکو دین بلای شما لالا. یک دو سه کاغذات چکوشه برادر امروز نه میهن لاتری کسته اشتمنا درایشی بودک زمینی ازی یک وینر شکسته آقای سید جعفر که آقای سید جعفر تیکت شم نام سید جعفر بودک برای آقای سید جعفر برشده 2026 هوندا سی اونچی. آقا جان خدا قدم شونه کنه برای تو مبارک شونه. ادی جانی جوری وقت خوشی نیو وارنتی کارت رسید تو، یعنی موتورسایکل تو. جور باشین خانه داره نه مرحبا مون دوخت دیگه این حالی شکر. آقای دلنواز اشتمنا درای میهن کستا یک وینرشی
پیش بیاد علی تو امروز خیلی بعد از موتورسیکل از خداداد پرسیده که تیکت چی در نامی چه تیکت تو در نامی خداداد تیکت تو در نامی خداداد بود نام از خود زاکر حسین یک موتورسیکل برایش بدل شده 2026 125 2026 مدل زاکر حسین لاله اینی موتورسیکل خدا خواهدان شنه کنه مبارک شما این وارنتی کارد و رسید چی ठीक है इन अल बिया खतु बिया करीम लाले बिया तुम बिया मास्टर बिया दिगा खच के मदान वाला इस कस्ते बिया ओ बिगर तो किस साइड तू امروزنا लाठी मैं हन्ना स्टूडेंट राइश के पदार्थी दरवाजा लाले स्टूडेंट राय एक विनर शिकस्ता आगाय अजीजा که تیکت گرفته در نام عزیز از اینا بورس دا 15 هوندا 15 بورس لیکن این کستا ما اکسچنج کنم خیلی هوندا 70 بدلی کردم نجای 15 هوندا 70 گرفته بازم خدا مبارک کنه از جان بره تو مبارک شونه یعنی رسید و وارنتی کارت شی صحیح یعنی موتورسیکل شی خدا مبارک او نه تا بیا آره و به چمراز میشه قایچی ماشین گرفتن امروز نا وینری اشتم نامی هن لاٹری کستا یک دنا وینر شی رزل علی ما دنامی علی مهدی نام شی टिकट شم دنامی علی مهدی بود چیزی شم دنامی علی مهدی بدر شده نام شم علی مهدی برزی کستا 125 2026 مدل بدر شده باز علی مهدی خود از من زبان کرده که ما غباری ارتا نمون مزبلش غباری ارتا کد باز مو موتورسیکل خم میگری پیسه شم میگری پیسه غباری را مزگرش میگری خود دیگه علی مهدی نه دیگه لاله یعنی وارنتی کارت تو خود یعنی رسید 42 شی خود یعنی خدا قدم شونه کنه مبارک شونه دیگه خود بابیشه نزدیک بیا نزدیک چه؟ دست از بلید استخدام کردی که دست منه